صدای آب می آید و در سراسر شب کسی به زمزمه از لحظه جوانی و پیری می گوید. صدای آب می آید، صدای نهرهایی که از کجای زمین می رویند، صدای چشمه که از عمق خاک می جوشد، صدای باران، صدای دریا، صدای خون در رگ‌ها، صدای جاری شدن بر بسیط مبهم تاریکی. نمیتوانم، حتی اگر بخواهم نمیتوانم ننویسم. حضور سرخوش تو جزئی از صدا و تاریکی است. حضور تو که در سراسر این تاریکی می‌لغزی و دست‌هایت حتی مراقبند. صدای آب می آید، صدای خرمی لحظه‌ای که از جهان فقط ما باقی میمانیم و یک ستاره در کهکشانی از تاریکی. صدای شادی رویاواری که نابهنگام از خواب میجهد. صدای آب می آید، زنی حضورش را در دستها و لبخند اعلام می کند. و تو مثال صاعقه در لحظه گشودگی ابر به سرزمین تشنه هجومی بهاروار میاری. صدای آب، صدای خون در رگ‌ها، صدای پرضربان تنفسی که از دو جان سرزده در هم برمیخیزد. شب بهاری سرشار، شب بهار، شبی که هیچ کجا را افشا نمی‌کنی. ببین درخت دستانم زنده است و از ستایش انگشتانم گلی به شکل نوازش می‌روید.